سلام به روی ماهتون. امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. امروز میخوایم یه شامی لپه خوشمزه که خیلی راحت هم آماده میشه درست کنیم. پس اگه دوست داری این شامی لذیذ رو یاد بگیری ادامه ویدیو رو حتما ببین. قبل از هر چیز کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا بقیه آموزش‌ها رو هم بتونید ببینید. برای شروع کار لپه رو از قبل میپزید. سپس اون رو کاملا له میکنیم. باید به این حالت که میبینید در بیاد. یه دونه سیب زمینی رو آب پز میکنیم و سپس پوست اون رو جدا میکنیم. سیب زمینی آبپز رو رنده میکنیم. در ادامه پیاز رو رنده ای ریز میکنیم و آب اون رو جدا میکنیم. توی یک ظرف گوشت چرخ کرده میریزیم. بهش پیاز رنده شده، لپه پخته و له شده، سیب زمینی آبپز و رنده شده، جعفری ساتوری شده، ترخون، نمک و فلفل و زردچوبه و تخم مرغ اضافه میکنیم. مواد رو کاملا با هم مخلوط میکنیم. در آخر هم در صورت نیاز آرد نخودچی اضافه میکنیم. روشو میگیریم و میذاریم توی یخچال تا کمی استراحت کنه. به شکل دلخواه بهش فرم میدیم و تو روغن سرخ میکنیم. اینم نتیجه کار که طعمش فوق‌العاده عالیه و خیلی راحت و آسون هم درست میشه. پیشنهاد میکنم حتما امتحانش کنید. اگر از این آموزش خوشتون اومد ممنون میشم که کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید و با لایک و کامنت های قشنگتون به من انرژی بدید.